از حضرت عبدالله ابن عباس از دیگر صحابگان کبار به طرق مختلفه حدیث روایت شده است که کنا مع رسول الله صلی الله علیه و سلم فی بعض اسفاره فنزلت علیه الذین یکنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها الآیه. همین آیه مبارکه بعضی صحابه ها روایت کردن که حضرت رسول الله ما در بعضی سفرش همراهش بودیم، همراه پیغمبر صلی الله علیه و سلم همراهی داشتیم. بر بالای پیغمبر همین آیت مبارکه آمد: ذاتانی که خزینه میکنن و جمع آوری میکنن طلا و نخره را و نفقه نمیکنن در راه خدا، یعنی حق و حقوق زکات یا حق و حقوق شریعت یا حق و حقوق فقرا و مساکین از او بیرون نمیکنن. الآیه گفته تا آخر آیت قرائت کن یا تا آخر آیت بخوان. ان همین آیت در بالای پیغمبر در سفر نازل شدن. صحابگان کبار گفتن که لو نعلم افضل منه لاتخذناه، اگر ما میدانستیم مال چیزی که از طلا و نقره هم خوبتره، این طلا و نقره خطرناک بوده است، پول و مال خطرناک بوده است، که این اگر حق و حقوق مقصد شریعتش حق و حقوق فقرا و مساکین، حصه فقرا و مساکین جدا کرده نشوه، در یک سال یک بار او انسان گرفتار میشوه. سبب گرفتاریش در درگاه خدا و به عذاب خدا که صراحت آیت قرآن وعید عذاب است، یعنی که عذاب حضرت خداوند بالای او قرار داده. گفتن ما ای طلا و نخرم اگر که زیادتر و خوبتر و بالاتر و افضلتر مال میدانستیم او را میگرفتیم، او را جمع آوری میکردیم. حضرت رسول الله صلی الله علیه وسلم این صحبه های کبار رضوان الله تعالی علیهم را شنیدن چی گفتن؟ منه لسان ذاکر و قلب شاکر و امرأة صالحة تعینه علی ایمانه. صدق رسول الله صلی الله علیه وسلم. حضرت رسول الله صحابه را گفتن چه؟ از همه از طلا و نقره مال قیمتتر و خوبتر، که برای طلا و نقره شاید بعضی ها جان فدایی کردن، بعضی ها از جان عزیزشان محروم شدن، بعضی ها به زندان ها و به حبس ها و گرفتاری ها، اما از روی محبت طلا و نقره، از روی محبت مال دنیا، از این خوبتر زبان ذاکر گفتن پیغمبر خدا صلی الله علیه وسلم. لسان ذاکر، زبان در ذکر. ذکر معنای فارسیش یاد خدا، دست به کار و دل به یاد. خدا در سوره دیمین قرآنی درباره ذکر چنین میفرماید: استعیذ بالله و اذکروا الله اذکرونی اذکرکم ولا واشکروا لی ولا تکفرون. اذکرونی اذکرکم واشکروا لی ولا تکفرون. صدق الله العلی العظیم. حضرت خداوند در باب ذکر گفت یاد کنید منه، یاد میکنم شما را، شکرگزاری کنید از برای من و کفران نعمت نکنید، که کفران نعمت سبب زوال نعمت میشوه، سبب از دست رفتن نعمت میشوه. ذکر کنید مرا. اهل تفسیر میگویند که یعنی در فراخی ذکر کو، فراخی وسعی زندگی، در تنگی و ضیق، در ضیق تنگین ده من یارید بکنم، در سیری و فری ذکر کن من یاد کن، در گرسنگی و در تنگی من ترشی میکنم، یادآوری میکنم. مفسران میخواد گفتن در آسانی و خوبی یاد کن منه، در جایی که مشقت است، محنت است، بیابان است، صحرا است، در درون بحر، در کشتی آسمانی، در زندان، در یک جا با یک واقعه و حادثه و صدمه دچار میشوه که یک روز یا 3 روز یا 5 روز یا 10 روز یا زیادتر به دسترس نمیشوه، آب و نان و طعام، جمعیت دسترس نمیشوه، به خلق خدا معاملات و سرجمعی دسترس نمیشه، اجتماع دسترس نمیشوه، من آنجا تو را دستگیری میکنم. بعضی ها گفتن که خداوند برای ایمان، برای نماز، برای روزه، برای حج، برای زکات، برای فروضات، برای واجبات، برای هر یک عمل، برای هر یک طاعت عبادت، برای هر یک الحمدلله سبحان الله، هر یک طاعت عبادت زواید و آداب و نافله خدا یک ثواب و اجر معین کرده. لکن در باب ذکر خداوند در آیت قرآن مقابله را نظر کنید، گفتیان اذکرونی اذکرکم، شما من یاد کنید من شما را یاد بکنم. ناز نعیم جنت نگفت،
دخول جنت نگفت، رضا و رحمت دیگر چیزی نگفت. یگان ناز نعمت و مقام عبودیت قرار نداد خدا. یادتون میکنم بنده را خدا یاد کنه، بنده را خدا پیغمبراش یاد کرده بود. حضرت خداوند جل جلاله در آیه قرآن پیغمبران را فیراد کرد. یا نوح، حضرت نوح فیراد کرد، حضرت آدم علیه السلام فیراد کرد. 25 پیغمبر را نامزد کرد و آنان را فیراد کرد. خدا بنده را یاد کنه، فریاد کنه. صحابگان کبار را فریاد کرد حضرت خداوند جل جلاله. حضرت رسول الله، حضرت کعب، یکی از قاریان قرآن نزد ششته بود، گفت که ای فلان، حضرت خداوند تر سلام میگه. چنان گریستن به یک روایت قریب بیهوش شدن که خدا من سلام فرستاده است. گفت میفرماید که همین تلاوت قرآن کنه و تو گوش انداز ای محمد صلی الله علیه و سلم. گفت آیا این چنین فرمیده است؟ خدا همین گفت، خداوند جل جلاله همین خیل فرمیده است که تو قرائت کنی و حضرت محمد صلی الله علیه و سلم گوش اندازد. انا فریاد خداوند جل جلاله. حضرت ابوبکر صدیق خداوند فریاد کرد با آیه قرآنی. حضرت علی کرم الله وجهه را خطاب کرد در سوره بلد با آیه قرآنی. چندین صحابگان دیگر نیکی عموما عامتا رضی الله عنهم و رضوا عنه. گفت خداوند رضا شد خداوند از صحابگان محمد صلی الله علیه و سلم و رضایت و خوشنودی پیدا کردن آنها از خداوند خویش. ان زبان ذاکر در ذکر خدا جل جلاله بودن. حضرت رسول الله در حدیث مبارکشان گفتند که حصون المؤمن ثلاثه، قلعه های مومن، جاهایی که مومن پناه میبره از غم، غصه، شکنجه، محنت ها سه است: ذکر الله، یاد خدا، تلاوت القرآن، قرآن خواندن، و المساجد، مسجد ها، دخول مساجد، در مسجد ها برای طاعت عبادت آمدن. ذکر خدا، یاد خدا، تلاوت قرآن و مسجد ها. یعنی قلعه گفته یه عمارت بلند محکمه که زحمت، زیان و ضرر از اینس، جین و مخلوق و موجود و دشمن و دوست و بیگانه و حیوان و پرنده و درنده و چرنده و انسان نمیرسد، وصل نمیشود، پیوست نمیشود. حضرت خداوند در حدیث قدسی گفته است که کدامی از بندگان من، کدامی از امتان حبیبم اگر ذکر کند مرا در تنهایی و تاریکی، در تنهایی یاد من کند، در تنهایی یاد من کنه. اگر کسی من در تنهایی یاد کرد، من او را در تنهایی یاد میکنم. و من ذکرنی فی الملأ، کسی یاد من کنه در بسیاری، در جماعت ها و بسیاری ها ذکرش میکنم. ذکرته فی ملئین خیر من ملئه، در جماعت ذکرش بکنم که از او جماعت او خوبتر و بالاتر و بلندترن. یعنی ملائکه که او از بار تکلیف خداوند خارجند و از زمان خلقشان تا شربت مرگ چشیدن در خدمت و در فرمانبرداری و فرمانروایی حضرت خداوند جل جلاله می باشند. یا حضرت رسول اکرم صلی الله علیه وسلم طبق حدیث قدسی حضرت خداوندی، حضرت خداوند گفت من تقرب الی شبرا تقربت الیه ذراعا و من تقرب الیه ذراعا تقربت الیه باعا. کسی یک وجه به من نزدیک شود، من یک گز با اون نزدیک میشم. این مبالغه یعنی بسیار با اون. کسی نزدیکی من جستجو کنه، من با او بیشتر از او نزدیکی او جستجو داره، از او بیشتر نزدیک میشم. کسی اگر یک گز با من نزدیکی کنه، یک کلاش با او نزدیک میشم. اگر من جانی هر ولتن، کسی آمد مرا دویده یا که کشان او را کسی کشان آمد دویده میبیام با پیش او. اگر کسی دویده به سوی من بازگشت، من از دویدنم بالاتر و بلندتر به سوی او باز میگردم. انا ذکر خدا جل جلاله. بسم الله الرحمن الرحیم، ذکر خدا. الحمدلله رب العالمین، ذکر خدا. السلام علیکم، ذکر خدا. و رحمت الله، ذکر خدا. و برکاته، ذکر خدا. برادر عزیز خوب هستی؟ سلامت هستی؟ احوال برادر مومن پرسیدن، ذکر خدا، یاد خدا. آینه خدا نما بفرستمت، حضرت خواجه حافظ میگه. آینه خدا نما به یک روایت حضرت رسول اکرم صلی الله علیه وسلم، به یک روایت قرآن، به یک روایت شریعت حضرت محمد صلی الله علیه وسلم که دیدار خدا را به سوی تو آسان میگردانه. انا حضرت رسول الله گفت که اگر شما از طلا و تنگه، از طلا و نقره بایگری قیمتتر و زیادتر زبان ذاکر داشته باشید،
شاید انسان باشه که ذکرهاش قدر قیمتی هم نکنه، هوش و گوشش دائم در دلارای مردم باشه و در پلومای و بایگیر مردم باشه. زبان داد از خدا. پیغمبر رحمت للعالمین گفته است از همه چلا و تنگه و نکره و مسئولیت بندگی که در او بالاش است زبان ذاکر، زبان در ذکر داشتن، ذکر به زبان مقید کردن رسول اکرم صلی الله علیه و سلم و قلب شاکران و دل شکرگزار داشته باشد. نیکی شکر به زبان نگفته است رسول الله، شکر به دل آورده وابسته کرده است. برای چی؟ برای آنکه دل پادشاه اعضای همه اعضای انسان باید در شکر باشد. 360 پیوندش بایستا در شکر باشد. حضرت